131. جمله سوالی چگونه جمله است؟ جمله که پرسش را افاده می کند جمله سوالی نام دارد. مثال: چرا تو فوتبال بازی نمی کنی؟ آخر جمله سوالی با آهنگ بلندتر تلفظ کرده می شود و در آخر آن علامت سوال گذاشته می شود. 132. جمله امری چگونه جمله است؟ جمله که با واسطه آن کسی را به اجرای عمل وادار می کند جمله امری نام دارد. مثال: گپی بی‌معنی را بس کن. جمله امری از اول تا آخر با آهنگ شدتناک تلفظ کرده می شود و در آخر آن علامت خطاب گذاشته می شود. جمله خطابی چیست؟ جمله که هیجان و حسیات بلند را می فهماند جمله خطابی نام دارد. مثال: زنده باد جوانانی با ناموس. جمله های خبری، سوالی و امری اگر با هیجان و حسیات تلفظ شوند در آخرشان باز علامت خطاب هم می گیرند. مثال: من 50 کیلوگرم پخته چیدم. با معلم چی گویی؟ کتابت را از اینجا گیر. 134. جمله ها از روی اشتراک اعضای جمله چند خیل می شوند؟ جمله ها از روی اشتراک اعضاهای جمله به خلص و توصیلی و یک ترکیبه و دو ترکیبه جدا می شوند. 135. کدام جمله ها جمله خلص می نامند؟ جمله که تنها از سر اعضاها عبارت است جمله خلص نامیده می شود. مثال: باران بارید. من می نویسم. 136. کدام جمله را جمله توصیلی می نامند؟ جمله که بغیر از سر اعضا باز اعضای پیرو دارد جمله توصیلی نامیده می شود. مثال: بارانی سیل بارید. من در مکتب می خوانم. 137. جمله یک ترکیبه چگونه جمله است؟ جمله که یک سر اعضا دارد جمله یک ترکیبه نام دارد. مثال: پیش از طعام دست می شویم. حاضر از دهه آمدم. 138. چگونه جمله ها را جمله دو ترکیبه می نامند؟ جمله که دو سر اعضا دارد جمله دو ترکیبه نام دارد. مثال: میرزا 12 را پر کرد. من پگاه به کار می روم. 139. چگونه جمله را جمله چیده اعضا می گویند؟ جمله که یک چند اعضای آن تکرار یافته آنها به یک سوال جواب می شوند یعنی اعضای یک جمله اند جمله چیده اعضا نامیده می شود. مثال: هوا گرم، خنک و معتدل می شود. آنجا خرگوش، زاغ، موش، گربه و گرگ را دیدن ممکن است. 140. در وقت تحلیل سینتاکسیسی به زیر اعضاهای جمله کدام نمود خط را می کشند؟ در وقت تحلیل به زیر اعضاهای جمله خطهای زیرین را می کشند. مبتدا یک خطی راست، خبر دو خطی راست، معین کننده یک خطی موجناک، پر کننده
یک خط راستی کنده کنده، حال تیره و نقطه تکرار به تکرار.